این سبک ویدیو برای کسایی ساخته میشه که اطلاعاتی در زمینه سرویس و آچارکشی ابتدایی موتورسیکلت خودشون ندارن، ولی دوست دارن کارهای ابتدایی موتورشون رو خودشون انجام بدن. تو ویدیوی چک کردن موتور تریال قبل از تمرینم توضیح دادم که خیلی از کارهای ابتدایی و پیش پا افتاده موتورتون که به اسم سرویس و آچارکشی میشناسین و میتونین بدون هیچ هزینه‌ای و حتی گاهم با دقت و دلسوزی بیشتری خودتون انجام بدین. حالا ببینیم برای تعویض کتی ترمز و کلاجتون به چه ابزاری نیاز داریم. 1. آلن شماره 4. 2. دسته بوکس و بوکس به شماره 10. برای شروع کارمون به چند تا نکته باید توجه داشته باشیم که مهمه و اگه اینا رو بدونیم انجام این کار برامون بسیار راحت و ساده میشه و هیچ پیچیدگی خاصی نداره. اولین نکته این که قبل از اینکه با آلن بخوایم این پیچ رو باز کنیم باید با بوکسمون این مهره پایینش رو باز کنیم. حالا چرا؟ برای جواب این سوال لازمه که نحوه کار این قسمت رو به صورت کلی بلد باشیم. این آلن و مهرش شبیه پیچ و مهرهای عادی نیست که صفر ببندیمشون و کارمون تموم بشه. اون آلن بالا حکم تنظیم کننده کتی ترمز رو داره و مهره پایینش حکم تثبیت کننده جای این آلن بالا هست. یعنی وقتی شما با این آلن بالا کتی رو بستین و تنظیم کردین، مهره پایین رو میبندین تا جای اون آلن بالا دیگه تغییری نکنه. حالا روی خود ترمز بهتون نشون میدم که چطور کار میکنه. اول این مهره پایین رو تا انتها باز میکنین، بعد آلن بالا رو هم باز میکنین. خب حالا طبیعتاً کتی از جای خودش به این شکل خارج میشه و کتی ترمز جدید رو جاش میذاریم. به این پیچ دقت کنین که حتما در این قسمت قرار بگیره. این قسمت مسئول فشار وارد کردن به پمپ ترمز هست و با این پیچ ها مقدار فشار به پمپ و فاصله اهرم ترمز با انگشتتون رو تعیین میکنین. وقتی اهرم جدید ترمز رو جایگذاری کردین، ابتدا پیچ آلن بالا رو میبندین و به حدی سفتش میکنین که اهرم ترمز بتونه راحت حرکت کنه، چون اگه خیلی سفت شه این شکلی کتی ترمز قفل میشه و حرکتی نمیکنه. پیچ آلن کتی ترمز و یا کلاجو باید تا اندازه‌ای سفت کنین که علاوه بر حرکت آزادانش به این شکل در محور خودش 1 میل هم به سمت بالا و پایین به این شکل بتونه حرکت کنه. بعد همونطوری که جای پیچ آلن بالا رو با آلنتون نگه داشتین، با آچار بوکستون مهره پایین رو میبندین و اگه آلن بالا رو بر اثر سفت کردن مهره پایین نچرخونین و جاش رو عوض نکنین که سفت بشه، میتونین مهره پایین رو تا انتها سفت کنین تا آلن در همون بهترین جای خودش ثابت قرار بگیره. بعدش هم با گرفتن اهرم کلاج یا ترمز چند بار چک کنین که در جای درستی قرار گرفته باشه. کارخونه‌های تریال در قدیم اکثرا جای اینا پیچ میذاشتن که برای تنظیمش نیاز به آچار بود و کمپانی استری اومد و اینا رو طوری طراحی کرد که به راحتی با دست قابل تنظیم باشه و کارتون بسیار راحت بشه. این پیچ ها در هر دو مدل، چه دستی و چه با آچارش، برای تنظیم حالت و تنظیم قدرت ترمز و کلاج شما تعبیه شده و بعد از تعویض کتی نیازه که مجددا اونا تنظیم بشه. برای تنظیم اهرم ترمز پیشنهاد من اینه که کتی ترمز رو طوری تنظیم کنین که در هنگام ترمزگیری در نزدیکترین حالت به انگشت شما قرار بگیره. هرچی فاصله اهرم ترمز از انگشت شما بیشتر باشه، انگشت شما زودتر خسته میشه و همینطور دقت ترمزگیری شما هم پایینتر میاد. از طرفی هم نباید طوری تنظیم بشه که وقتی ترمزگیری میکنین و فشار زیادی به اهرم ترمز میارین، اون بتونه به انگشتتون فشار بیاره و یا آسیبی به انگشتتون وارد کنه. پس به این شکل ترمزگیری میکنین. اگه انگشتتون رو فشار داد، کمی تنظیم و با پیچوندن این پیچ بالاتر میارین تا کمی کتی بالاتر بیاد، تا جایی که وقتی با بیشترین قدرت به اهرم ترمز فشار آوردین با فاصله کمی از انگشتتون قرار بگیره. حالا این یکی تنظیم برای چیه؟ وقتی شما تنظیم این یکی پیچ رو انجام دادین، نسبت به نوع اهرم ترمز یا کلاجی که دارین استفاده میکنین، اینجا یه فضایی ایجاد میشه که ممکنه زیاد باشه و آزاردهنده باشه. حالا گاهی تلق تلق میکنه، یعنی صدا میده در هنگام سواری، که به وسیله این یکی تنظیم میتونین این فضای ایجاد شده رو از بین ببرین.
فقط در نظر بگیرین که نباید کتی ترمز شما اینجا هم محدوده حرکتیش کاملا از بین بره و طبق دستورالعمل کمپانی ها باید 3 میلیمتر بازی آزادانه داشته باشه که اصولا نمیشه اینو خیلی اندازه گرفت که دقیقاً همون 3 میل باشه، اما بعد چند بار تنظیم اندازه حدودیش و درستش دستتون میاد که دلیل این 3 میلیمتر هم تغییر چگالی روغن با توجه به حرارت و فشار روغن هست که در مواردی باعث میشه اگه این 3 میلیمتر نباشه ترمز قفل بشه. در مورد تنظیم اهرم کلاج هم شبیه ترمز از نظر من بهترین جا برای قرار گرفتن اهرم کلاج جایی هست که وقتی شما اهرم کلاج رو فشار دادین تا قبل اینکه اهرم انگشتتون رو لمس کنه به این شکل کاملا موتور رو کلاج کرده باشه. کلاج در 2 حالت میتونه تنظیم بشه. اول طوری که اهرم کلاج بالا کلاج رو فعال کنه به این شکل. دوم جایی که اهرم کلاج پایین کلاج رو فعال کنه اینطوری. حالا تفاوت این دوتا در چیه؟ بر فرض مثال اگه من یه موتور خیابونی داشتم تنظیم کلاج اون رو بالا قرار میدادم تا اهرم در قسمت بالا کلاج گیری کنه، به این دلیل که تو موتورهای خیابونی به نسبت موتور تریال ما در تمام مدت درگیر کلاج گیری نیستیم و در اون زمان هم که نیاز به کلاج داریم بیشتر به سرعت عمل در کلاج نیاز داریم و نه به دقت و ظرافت. پس وقتی کلاج بالا باشه در کسری از ثانیه کلاجگیری انجام میشه و ما کارمون رو انجام دادیم. اما در تریال چون شما نیاز همیشگی به کلاج دارین و ظرافت و دقت در کلاجگیری تریال بسیار مهم هست، پس بهتره کلاج پایینتر تنظیم بشه که هم دست شما خسته نشه و هم وقتی کلاج به فرمون نزدیکتر کلاج گیری کنه میتونین با دقت بیشتری و ظرافت بیشتری این کار رو انجام بدین. ضمن اینکه وقتی قراره دائما انگشت شما روی کلاج باشه وقتی اونو پایین تنظیم کرده باشین دیگه با قرار گرفتن سطحی انگشت بر روی کلاج شما ناخواسته تأثیری بر قدرت و شتاب و حرکت موتور ایجاد نمی کنین و بودن انگشت شما به طور کاور بر روی اهرم کلاج باعث کلاج شدن موتور نمیشه. اون 3 میلیمتر آزادی حرکت اهرم کلاج رو که در ترمز هم انجامش دادیم رو فراموش نکنیم. در آخرم میتونین یه قطره کوچیک روغن بالا و یه قطره کوچیک روغن پایین کتی تو این دوتا قسمتی که بهتون نشون دادم بریزین تا حرکت اهرم بسیار روون بشه. خب به همین راحتی تونستین خودتون اهرم کلاج و ترمز موتورتون رو هم عوض کنین و هم تنظیمش کنین بدون اینکه هزینه‌ای بابت اون پرداخت کنین و یا وقتتون رو بابت حمل و نقل موتور به تعمیرگاه بخواین هدر بدین. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه و اگر اون رو پسندیدین با دوستاتون به اشتراک بذارین تا اونا هم بتونن از این ویدیو استفاده کنن. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.